به نام خدای شفیع و صبور، خداوند دانش، خداوند نور. مریم هستم، گوینده کتاب صوتی. قبل از هر چیزی میخوام کمی خودم رو برای شما معرفی کنم. من فارغ التحصیل از 2 دانشگاه در ایران در رشته‌های ریاضی و مامایی هستم که حدود 5 ساله به کشور ترکیه مهاجرت کردم و در حال حاضر دانشجوی ارشد مامایی در دانشگاه آنکارا. الانم اینجام تا با خوندن کتاب‌های مختلف در کنار شما باشم. امیدوارم لذت و بهره کافی رو از شنیدن این کتاب‌ها ببرید. بریم شروع کنیم. ثروتمندترین مرد بابل. در برابر شما آینده شما مانند راهی که به فواصل دور میرسد گسترده شده است. راهی که در میان آن آرزوهایی است که دوست دارید به آنها دست یابید. تصمیماتی که باعث شعف شما می شود. برای تبدیل این آرزوها و خواسته ها به واقعیت شما باید در مسائل مالی موفق باشید. در صفحات آتی استفاده از قوانین مالی به شکل روشنی توضیح داده شده است. بگذارید این قوانین شما را از رنج‌های یک جیب خالی به سمت یک زندگی سرشارتر و شادتر با جیب‌های پر از پول راهنمایی کند. مانند قانون جاذبه، این قوانین نیز فراگیر و غیر متغیر هستند. این قوانین برای شما نیز مانند بسیاری دیگر از انسانها صادق هستند. کلیدی مطمئن برای جیبی پرپولتر، حساب بانکی بزرگتر و پیشرفت‌های اقتصادی بیشتر. بدان که پول فراوان است، البته برای کسانی که راه‌های ساده اکتساب آن را فهمیده باشند. 1. شروع به فربه کردن جیب. 2. کنترل کردن مخارج. 3. چند برابر کردن دارایی‌ها. 4. حفاظت از اندوخته‌ها در برابر از دست دادن. 5. استفاده از ملک به عنوان یک سرمایه گذاری سودآور. 6. تنظیم یک درآمد مطمئن برای آینده. 7. افزایش توانایی پول درآوردن. در مورد نویسنده جورج ساموئل کلیسون در تاریخ 7 نوامبر 1874 در میزوری لوئیزیانا به دنیا آمد. او به دانشگاه نبراسکا راه یافت و در خلال جنگ آمریکا اسپانیا در خدمت ارتش بود. او با افتتاح شرکت کلیسون مپ دوره‌ای طولانی را در حوزه انتشارات شروع کرد و اولین اطلس راه‌های آمریکا و کانادا را منتشر کرد. در سال 1926 او اولین سری مشهور از مقاله‌هایی در مورد عقل معاش و موفقیت‌های اقتصادی را با استفاده از لوح‌های سنگی کشف شده در بابل به انتشار رساند. این مقالات در تعداد گسترده توسط بانک‌ها و شرکت‌های بیمه توزیع شد و نزد میلیون‌ها نفر به عنوان ثروتمندترین مرد بابل شهرت یافت. این نمونه‌های بابلی تبدیل به یک اثر مدرن وحیگونه قدیمی شدند. پیشگفتار: کامیابی ما به عنوان یک ملت به کامیابی اقتصادی هر کدام از ما به عنوان یک شخص واحد وابسته است. این کتاب در رابطه با موفقیت شخصی هر یک از ما تألیف شده است. موفقیت یعنی به کمال رساندن اهداف به عنوان توانایی‌ها و تلاش‌های خود ما. آمادگی مناسب کلید موفقیت ماست. اعمال ما هیچ گونه نمیتواند فراتر از افکار ما پیش روند و افکار ما هیچگاه نمیتوانند از باورهایمان پیشی بگیرند.
این کتاب همچنین راهنمایی‌های لازم را برای درک مفاهیم اقتصادی برای جیب‌های بی پول دارد. در واقع هدف کتاب این است پیشنهادی برای آنهایی که آرزوی موفقیت اقتصادی دارند تا پول جمع کنند، پول حفظ کنند و با کمک سرمایه اندوخته هایشان پول بیشتری به دست بیاورند. در صفحات پیش رو به بابل باز خواهیم گشت، تمدنی که اولین جرقه های قوانین مالی در آنجا زده شد و اکنون این قوانین به صورت فراگیر در سراسر دنیا مورد استفاده قرار می گیرند. نویسنده آرزو دارد تا صفحات کتابش برای خوانندگان جدید حسابهای بانکی قوی‌تر و نیز موفقیت‌های مالی بیشتر به ارمغان بیاورد و نیز راه حل‌های مفیدی برای فایق آمدن بر مشکلات پیچیده اقتصادی فردی ارائه دهد. نویسنده این فرصت را برای قدردانی از همه کسانی که در کار چاپ و توزیع این کتاب با این حجم گسترده تلاش کردند غنیمت می شمرد. برای این کتاب هیچ تأییدی بالاتر از قدردانی افرادی که آن را خواندند و اصول مورد دفاع آن را در مشی زندگی خود استفاده کردند و به موفقیت‌های بزرگ رسیدند وجود ندارد. بابل ثروتمندترین شهر زمان باستان در دنیا بود، زیرا شهروندان آن ثروتمندترین افراد در زمان خود بودند. آنها ارزش پول را می‌دانستند. آنها قوانین اقتصادی را برای پول جمع کردن، حفظ آن و استفاده از آن برای به دست آوردن پول بیشتری استفاده می‌کردند. آنها چیزی که همه ما آرزو داریم را به دست آوردند، درآمدی برای آینده. خلاصه‌ای تاریخی از بابل. در همه صفحات تاریخ هیچ تمدنی مسحور کننده تر از بابل وجود ندارد. شکوه و ثروت سحرآمیزی در آن نهفته است. خزانه های طلا و جواهرات آن افسانه‌وار است. طبیعتاً تصویری که از این شهر در نظر شکل می‌گیرد شهری ساخته شده در منطقه خوب جغرافیایی که در بین منابع طبیعی عالی و معادن غنی بنیان شده، ولی این گونه نیست. این شهر در حوالی رودخانه فرات در یک دره صاف لم یزرع ساخته شده، نه جنگلی، نه معدنی و نه حتی سنگی برای خانه سازی وجود داشت. حتی در کنار یک راه تجاری ساخته نشده بود. حتی میزان بارش باران برای یک کشاورزی خوب مناسب نبود. بابل مثالی برجسته از دستاوردهای بشری با استفاده از منابع صرف انسانی است. همه منابعی که این شهر را گسترش می‌دادند توسط بشر توسعه می‌یافتند. تمام غنای این تمدن حاصل دسترنج بشر بود. بابل فقط دارای 2 منبع طبیعی بود: خاک مناسب و آبی که در رودخانه بود. با استفاده از یکی از بزرگترین دستاوردهای مهندسی بشر در طول تاریخ، آنها آب را با استفاده از سیستم‌های لوله‌کشی و کانال به سمت سرزمین خود منحرف کردند. این کانال‌ها به سمت سرزمین خشک و بی‌آب و علف می‌رفتند و جان تازه‌ای به آن خاک حاصلخیز می‌دادند. این عملیات به عنوان یکی از اولین دستاوردهای مهندسی در کل تاریخ بشریت شناخته شده. محصولات کشاورزی فراوان حاصل این طرح بزرگ آبرسانی انحرافی بود که دنیا تا به حال همچین چیزی به خود ندیده بود. خوشبختانه در طول دوران طولانی بقای این تمدن، بابل توسط فرامین موفقیت آمیز حکمرانانی اداره می شد که پیروزی و غلبه بین آنها شایع بود.
با اینکه این تمدن در جنگ‌های زیادی درگیر بود، ولی اکثر این جنگ‌ها حالت محلی یا تدافع در برابر مهاجمانی از کشورهای دیگر بود که به قصد تاراج خزانه‌های عظیم این تمدن به آن حمله می‌کردند. حکمرانان برجسته بابل به خاطر خرد و عمل و عدالتشان در تاریخ باقی ماندند. بابل هیچگاه شاهان خرامانی را در دامان خود پرورش نداد که همواره زمزمه تصرف دنیا را در سر داشته باشند، چیزی که بسیاری از ملت‌ها به آن در تاریخ خود می‌بالند. بابل به عنوان یک شهر دیگر وجود خارجی ندارد. وقتی که آن قدرت‌های انرژی بخش بشری که تمدن را ساختند و از آن نگهداری کردند کنار گذاشته شدند، شهر به خرابه تبدیل شد. مکان جغرافیایی شهر در آسیا و در 600 مایلی شرق کانال سوئز و در شمال خلیج فارس می باشد. عرض جغرافیایی آن مانند یوما و آریزونا 30 درجه بالای خط استوا می باشد و نیز دارای آب و هوایی گرم و خشک مانند این دو شهر آمریکا می باشد. امروزه این وادی فرات که زمانی یک منطقه حاصلخیز آبرسانی شده بود، دوباره تبدیل به بیابانی از خاک شده. علف‌های پراکنده بوته‌های بیابانی می‌کوشند تا در برابر طوفان‌های شن زنده بمانند. دیگر مزارع حاصلخیز، گله‌های فیل‌های بزرگ و کاروان‌های طویل بازرگانی از این شهر رخت بربستند. چادرنشینان عرب با یک زندگی حداقلی و نگهداری از گله‌های کوچک دام تنها ساکنان این منطقه هستند، به گونه‌ای که گویا از زمان ظهور مسیح این چنین بوده. در جابجایی این سرزمین تپه‌های خاکی وجود دارد. این تپه‌ها برای سالهای متمادی برای مسافران کاملاً بی‌ارزش تلقی می‌شد. سرانجام توجه باستانشناسان به خاطر بیرون زدن قطعات سفالی و آجری از زیر خاک در اثر طوفان‌های شدید به این نقطه از تاریخ جلب شد. حیاط‌های اعزامی تحت پشتیبانی موزه‌های اروپایی و آمریکایی برای حفاری و یافتن سرنخ‌های جدید به این منطقه فرستاده شدند. بیل‌ها و کلنگ‌ها به زودی ثابت کردند که این تپه‌ها شهرهای باستانی هستند. بهتر است بگوییم بقایای شهرهای باستانی. بابل یکی از این شهرها بود. بالغ بر 20 قرن بعد این شهر را زیر شنهای بیابان دفن کرده بود. دوباره تمام دیوارهای آجری از زیر خاک در آمدند. شهر ثروتمند بابل امروز این گونه است، تلی از خاک که آنقدر متروک مانده که هیچ انسان زنده‌ای حتی اسم آن را نمی‌دانست، تا زمانی که سنگینی قرنها با دقت زیاد از روی خیابانها و معابد و کاخهای اصیل آن برداشته شد. بسیاری از دانشمندان با استناد بر شواهد مشابه معتقدند که تمدن بابل و شهرهای مشابه آن در این منطقه جز قدیمی ترین تمدن‌های شناخته شده اند. تاریخ در این منطقه به 8000 سال پیش می‌رسد. واقعیت جالب در رسیدن به این تاریخ مسائلی است که این شهر را به آن تاریخ مرتبط می‌سازد. در خرابه‌های بابل توصیفاتی از یک خورشید گرفتگی به چشم می‌خورد. منجمان کنونی زمان مشاهده آن کسوف را در بابل محاسبه کردند و توانستند ارتباطی بین تقویم بابلیان با تقویم ما پیدا کنند. با این روش متوجه شدیم که 8000 سال پیش سومریان که در سرزمین بابل ساکن بودند در شهرهای دارای دیوار میزیستند. فقط میتوان تخمین زد که چند قرن پیش چنین شهرهایی میتوانستند وجود داشته باشند.
ساکنان این شهرها فقط بربرهای ساکن بین دیوارها نبودند. آنها انسانهای تحصیل کرده و روشنفکری بودند تا جایی که تاریخ مکتوب وجود دارد. آنها اولین مهندسان، اولین منجمان، اولین ریاضیدانان، اولین اقتصاددانان و اولین انسانهایی هستند که زبان نوشتاری دارند. همچنین در مورد سیستم‌های انحراف آب که آب را از رودخانه به سرزمین‌های آنها انتقال می‌داد و باعث حاصلخیزی و زراعت زمین‌های آنها می‌شد، پیش از این توضیح داده شد. بقایای این کانال‌ها را هنوز می‌توان دید، هرچند که با انباشته‌های شن پر شده‌اند. برخی از این کانال‌ها اونقدر عریض هستند که 2 جین اسب می‌توانند پهلو به پهلو در عرض آن راه بروند. از منظر ابعاد می‌توان این کانال‌ها را با بزرگترین کانال‌های موجود در اوتا مقایسه کرد. علاوه بر آبیاری سرزمین‌های وادی، مهندسان بابلی پروژه دیگری به بزرگی این پروژه را نیز انجام دادند. آنها توسط این سیستم زهکشی استادانه زمین‌هایی با تلاقی وسیعی را در دهانی رودهای دجله و فرات اصلاح کردند و این زمین‌ها را نیز تحت کشت و زراعت درآوردند. هرودوت، جهانگرد و تاریخدان یونانی، زمانی که بابل در مراحل ابتدایی متروک شدن قرار داشت، از آن دیدن کرد و تنها نشانه ها از دید یک فرد خارجی را به ما داد. نوشته های او توصیفی تصویری از شهر و برخی فرهنگ های غریب مردم آن به دست می دهد. او به حاصلخیزی قابل توجه خاک اشاره می کند و به برداشت سخاوتمندانه گندم و جویی که تولید کرده بودند. جلال و شکوه بابل کم کم ناپدید شد، ولی خرد و فرزانگی آن برای ما باقی مانده است. برای همین ما مدیون نحوه زندگی آنها هستیم. در آن دورانهای دور هنوز استفاده از کاغذ اختراع نشده بود. در عوض آنها نوشته هایشان را به سختی روی لوح‌های رسی خیس حک می کردند. زمانی که نوشتن تمام می شد، این لوح‌ها پخته می شدند و به صورت کاشی محکم در می آمدند. از نظر ابعاد این لوح‌ها تقریباً 6x8 اینچ بودند و قطرشان نیز 1 اینچ بود. این لوح‌های گلی اینطور که به نظر می رسد از روش‌های کنونی نوشتن ما بیشتر استفاده می شدند. روی این لوح‌ها آواها، اشعار، تاریخ، رونوشت احکام حکومتی، قوانین سرزمین، اسناد زمین‌ها، اسناد تعهد آور و حتی نامه‌هایی که توسط مسافران به سرزمین‌های دیگر فرستاده می‌شد نوشته می‌شد. از روی این لوح‌ها می توانیم سفری به دنیای خصوصی و منحصر به فرد تمدن‌های دور داشته باشیم. به عنوان مثال از روی یکی از این لوح‌ها که شامل یادداشت‌های یک مغازه دار است می توان رویداد زیر را مطالعه کرد. در مورخه آن روز یک مشتری با نام مشخص گاوی را به مغازه آورد و قصد داشت آن را به ازای 7 گونی گندم بفروشد که 3 گونی آن همزمان در معامله و 4 گونی باقی مانده با توافق با مشتری تحویل می گردد. با امنیت و آرامش کامل به خاک سپرده شده بودند. وقتی که باستانشناسان کتابخانه کاملشان را پیدا کردند، صدها هزار از این لوح‌های گلی، یکی از عجایب برجسته بابل، دیوارهای گسترده اطراف شهر می باشد. مردم کهن این دیوارها را از نظر قرارگیری در عجایب 7گانه با اهرام مصر مقایسه کردند. معروف است که ملکه سیمرامیس اولین دیوارهای اطراف شهر را در اوایل
تاریخ شکل‌گیری این تمدن برپا کرد. کاوشگرهای امروز هنوز نتوانستند اثری از دیوارهای اصلی بیابند. اطلاع مشخصی از ارتفاع این دیوارها در دسترس نیست. از توضیحاتی که نویسندگان پیشین ارائه دادند میتوان تخمین زد که آنها حدوداً 50 تا 60 فوت ارتفاع داشتند و قسمت بیرونی آنها از آجر پخته شده میشد و توسط خندق‌های آب محافظت میشدند. آخرین دیوارها حدود 600 سال پیش از میلاد توسط شاه پالاسار ساخته شدند. او ساخت این دیوارها را با چنان مقیاس بزرگی آغاز کرد که عمرش کفاف دیدن انتهای این پروژه عظیم را به او نداد. این افتخار نصیب فرزند او که نامش شبیه نامهای موجود در کتابهای تاریخی مذهبی شد. ارتفاع و طول این دیوارها اخیر باور انسان را به تلو می اندازد. از مورخان معتبر نقل شده که ارتفاع این دیوارها به 160 فوت می رسید، به اندازه بلندی یک ساختمان اداری مدرن 15 طبقه. طول کلی این دیوارها بین 9 تا 11 مایل تخمین زده شده. تاج این دیوارها اونقدر پهن بود که یک عرابه 6 اسبه می توانست روی آن دور بزند. از این سازه عظیم امروز چیز زیادی غیر از بخش‌هایی از فونداسیون و خندق‌ها باقی نمانده. علاوه بر نابودی تحت عوامل طبیعی، اعراب نیز با کندن آجرها و استفاده از آنها در مصارف خانه‌سازی به تخریب کامل این سازه ها کمک کردند. در برابر دیوارهای بابل، ارتش‌های فاتح بزرگترین جنگل‌های آن دوره از تاریخ رژه می رفتند. شاهان زیادی بابل را محاصره می کردند ولی همیشه بیفایده بود. ارتش‌های تاخت و تازگر آن زمان به نظر ضعیف نمی رسند. مورخان از واحدهای نظامی آن زمان اینگونه یاد می کنند: 10,000 اسب سوار، 25,000 عرابه، 1200 گروه سرباز پیاده که هر گروه 1000 سرباز داشت. معمولاً 2 تا 3 سال طول می کشید تا آلات جنگ و ذخیره های غذایی برای این گروه ارتش آماده گردد. شهر بابل بیشتر شبیه یک شهر مدرن سازماندهی شده بود. دارای خیابان و مغازه بود. دستفروشان کالاهای خود را به ساکنان مناطق مسکونی عرضه می کردند. روحانیون مراسم مذهبی را در معابد باشکوه انجام می دادند. درون شهر محوطه‌ای برای بنای کاخهای سلطنتی وجود داشت. گفته شده دیوارهای اطراف این محوطه حتی از دیوارهای اطراف شهر نیز بلندتر بود. بابلی‌ها در هنر مهارت داشتند. این هنرها شامل مجسمه سازی، نقاشی، بافندگی، طلاسازی و نیز ساخت ابزارالات جنگی و کشاورزی میشد. جواهرسازان بابل بی‌نظیرترین جواهرات را تراش می‌دادند. بسیاری از نمونه‌های این جواهرات از گورهای شهروندان ثروتمند بابل کشف شده و همکنون در موزه‌های مطرح دنیا در معرض نمایش هستند. در یک بازه زمانی وقتی که کل دنیا هنوز با نیزه‌های نوک سنگی روی درختان حکاکی می کردند و به شکار و جنگ می پرداختند، بابلی ها از ابزارالات و نیزه های نوک‌فلزی استفاده می کردند. بابلی ها اقتصاددانان و معامله‌گران باهوشی بودند. تا آنجا که ما می دانیم آنها اصلی ترین مخترعان پول به عنوان یک وسیله داد و ستد بودند. آنها همچنین اولین استفاده کنندگان از اسناد تعهدآور و سند برای زمین ها بودند. پای ارتش های متخاصم تا قبل از سال 540
قبل از میلاد هیچگاه به بابل باز نشد. حتی در آن سال هم دیوارها تصرف نشدند. داستان تصرف بابل اندکی غیر معمول است. کوروش، یکی از بزرگترین فاتحان زمانه، تصمیم گرفت که به شهر حمله کند و امیدوار بود تا دیوارهای تسخیرناپذیر آن را فتح کند. مشاوران نابوندوس پادشاه بابل او را ترغیب کردند تا ارتش را به جلو براند تا در نقطه خارج از شهر با ارتش کوروش مقابله کند و منتظر ننشیند تا شهر به محاصره درآید. یک دفاع موفقیت آمیز از سوی ارتش کوروش در برابر ارتش بابل باعث شد تا سپاهیان فرار کنند و کوروش سریعا وارد دروازه‌های باز شهر شد و بدون هیچ مقاومتی شهر را به تصرف درآورد. پس از آن قدرت و شهرت شهر رو به افول رفت تا جایی که طی چند صد سال کاملا متروک شد و به آغوش بادها و طوفان‌ها سپرده شد تا دوباره به آن سرزمین بیابانی که روزی شکوهش از آن شکل گرفته بود تبدیل شد. بابل سقوط کرد و دوباره هیچگاه برنخاست، ولی بشریت همیشه به آن بدهکار است. قدرت ازلی زمان دیوارهای سربلند معابدش را به ذرات خاک تبدیل کرد، ولی دانش و فرزانگی بابل باقی ماند. پول واسطه است که موفقیت زمینی با آن ارزیابی می شود. پول لذت بردن از بهترین نعماتی را که زمین در خود جای داده فراهم می سازد. پول برای کسانی که قوانین ساده مدیریت به دست آوردنش را فرا گرفتند فراوان است. پول امروزه با همان روش هایی که مردان مرفه خیابان های بابل 6000 سال پیش آن را می کردند مدیریت می شد. مردی که تصمیم گرفت ثروتمند شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.